قصه از اینجا شروع میشه که من قراره چی کار بکنم، چجوری فکر کنم و چرا این فکر را منو کشونده به این که وصل شم به گذشتم. یه مثالی رو من همیشه برای دوستانم میزنم، میگم که اول خودشناسی، یعنی تو باید اول ببینی کی هستی، کجا هستی، چرا هستی، مخاطبت کیا هستن، چه گذشته ای داشتی. فکر میکنم که پیدا کردن یک جایگاه همیشه موضوع اصلی من بوده. طبیعتاً یه دوره طولانی من رفتم سراغ تاریخ هنر خودمون، نقاشی‌های خودمون. تو دوره‌های مختلف رو شروع کردم مطالعه کردم. مکاتب مختلف نقاشی خودمون رو بررسی کردم. قابلیت‌ها و ویژگی‌هایی که یه دونه اثر داشته نسبت به دوره قبلش، چون ظاهراً آدم اول نگاه میکنه مینیاتور رو یا نقشای اون دوره رو فکر میکنه همه شبیه همن، بعد میبینه نه، تفاوت میکنه، یعنی انعکاس شرایط خودش رو توی اون میبینه. به طب باز ناگزیر شدم که یه خود جدی‌تر بررسیش کنم، مطالعهش کنم، دوره تاریخیشون رو مطالعه بکنم، حکومت‌هایی که اون موقع قدرت اصلی بودن و اونا میتونستن نقش داشته باشن و نفوذ داشته باشن نهایتاً توی این روند. خب اینا خیلی به من کمک کرد. بعد دیدم که نمیتونم بدون عقبه حرفی رو بزنم. شاید دلیل پیوند خوردن من با نقاشی و گذشته خودمون و اصرار من همچنان روی این سر این برمیگرده به همین موضوعه. تو خیلی از کارها هم به لحاظ کمپوزیسیونی هم به لحاظ موتیو از اونا استفاده کردم. اینکه موتیو دوران خودم رو بسازم، اندیشه خودم رو در اون شناور بکنم و بعد بیارم به زمان کنونی پیوند بزنم، اصلی تا این دغدغه‌ام بوده. یه نقاش میکشه، خیلی حرف نمیزنه، تلاش میکنه که بخشی از دریافتاش رو حتی ناخودآگاه، چون یه موقعی درگیر بوده تو ذهنش، توی کاراش پیاده بکنه. فضای خالی تو کارهای من کم کم خودشونو تحمیل کردن. این فضای خالی در حقیقت فقدان اون آگاهی، اون شرایط بود. استفاده کردن از موتیوهایی که شاید مشترک بود. مثلا ما اینجا الان دیگه اسب سوار نمیبینیم توی شهر، ولی اسب تنها فقط سواری نمیداده، یار تو هم بوده، مظهر نجابت به اصطلاح دورانت هم بوده، شعور هم به همراه داشته و او خودش مستقلاً وقتی تو به تاریخ مراجعه میکنی همونقدر رستم اهمیت داشته که رخش اهمیت داشته، همونقدر اون به اون کمک میکرده که اون به اون کمک میکرده، از اون میخواسته. این موتیو یواش یواش داره از نظر محتوایی شکل میگیره و جای خودش رو باز میکنه توی کار. چرا ما سبک نداریم؟ ببینید، سبک یک تغییر و تحوله، یک اندیشیدنه، یک تولید فکره که این باید بتونه تمام جوانب رو داشته باشه. هنرمندا حضور و درگیریشون در جامعه مدنی نقش هنرمندا رو بازی میکنن، یعنی روشنفکرها همون هنرمندا هستن، نویسنده ها هستن، کسایی که کار خلاقی میکنن و ابزار بیان دارن. خب اون چیه که جامعه باید داشته باشه یک تولید فکره، یک
جدله در حقیقت، جدلی که الان لااقل 300 سالی هست ما باهاش روبرو نشدیم. یعنی بعد از شکست‌های مکرر، چه از نظر به اصطلاح همسو نشدن با مدرنیته توی زمان، چه عقب موندن از تکنولوژی، چه چالش‌های سیاسی و اجتماعی، چه به اصطلاح سرکردگی‌ها و قدرتمندی آدم‌های نالایق. میدونید این انجام نشده که حالا یک تولید فکر بشه و روشنفکرا و هنرمندا بتونن این رو اشاعه بدن و در یک قالب جست و گریخته کشفیات خودشون رو، احساسات خودشون رو، موجودیت پیرامونیشون رو بیان کردن. ولی سبک کارش نیست. سبک یک تولیده. یعنی شما وقتی دارین میگین که سبک کلاسیسیسم، این سبک کلاسیسیسم تو ادبیات هست، تو موسیقی هست، تو نقاشی هست، تو معماری هست، تو روابط به اصطلاح اقتصادی دوران هست، یعنی تو تمام اینا نقش داره. ولی شما از مثلا 200 سال پیش به این طرف چه تغییری هستش، چه تفکری هستش که به نسبت اون اتفاق بیفته؟ تو این 100 سال گذشته که ما داریم میگیم هنر معاصرتر یا هنر به اصطلاح نزدیکتر به خودمون، شما نگاه میکنید بیشتر آریه گرفته شده از غرب. یعنی تکنولوژی هیجان انگیز اونجا به اینجا رسیده و اینا عکس العمل نشون دادن، یا یک خط موازی و کمرنگ و کمجون با اون جریانات بیرونی داره حرکت میکنه و هی میخواد خودش رو همانند سازی بکنه، ولی بدون تفکر نمیشه. این معضل بزرگیه که سبک چرا به وجود. ایران سبک داشته. شما مکتب اصفهان رو که نگاه میکنید هنوز میبینید که تو تمام شؤونات وجود داشته، چون تولید فکر بوده اون موقع، تفکر داشته، تو منشأ فکری داشته و همه جا عبور میکرد. به معماریش عبور میکرده، به فلسفهش عبور میکرده، به نقاشیش عبور میکرده. حجمایی رو که ساختن در حقیقت در راستای اون بوده، شعرهایی که گفته میشده، اندرسهایی که به جا میمونده. خیلی جالبه. یعنی هیچ کس پرسش نمیکنه که آخه سبک الکی به وجود نمیاد که این مکتب سقاخانه یا سبک سقاخانه اصلا هیچی نیست. یک از نظر محتوایی سبک نیست، یک جریانه، یک جریان خوب، حالا شکل مثبتش رو ببینید، جریان خوب با یه درک زیبایی شناسی که باز رجعت داشته به گذشتهش یا سعی داشته که این کارو بکنه، یه چیزایی رو پیدا کرده، اونم باز با نگاه غرب. میدونید به نظر من، حالا شاید خیلی‌ها به این خورده بگیرن و قبول نکنن که من بهشون حق میدم. توی هنر ایرانی درست مثل داستان 1001 شب، شما وقتی یک روایتی رو تعریف میکنی هزاران شاخه های دیگه به همراه میاد. یه عبارتی شاید قبلا هم خونده باشم در مورد سعدی که میگه که ولی خواستم که چون به درخت گل رسم دامنی پر کنم هدیه اصحاب را، چون برسیدم بوی گلم چنان مست کرد که دامنم از کف برفت. من فکر میکنم علت نرسیدنمون اینه که این کار تیم ورک، یعنی یک کار تحقیقی بزرگ، یک مراجعه و یک نبش قبر در مورد مستندات، تحلیل ها، تطابق دهی، همسو با کار. یعنی یه نقاش کارش این نیست ولی جستجو داره میکنه به خاطر اینکه به سوالاش پاسخ بده. ولی این یه قصه ایه که یک تیم بزرگ تحقیقی رو میطلبه که بتونه تو تمام سوراخ سنبه ها بره، اطلاعات رو کسب در بیاره، نقد کنه، انتقاد کنه. یعنی اینکه تو وقتی که تو جایگاهت رو درست تشخیص ندی، از اون جایگاه نمیتونی تریبون داشته باشی و با مخاطبینت برخورد بکنی. این کار کافی نبوده به وسیله نقاشا، شاید دانشش به اندازه کافی نبوده، شاید فرصت و تأملش
برای اون کافی نبوده. اون باید چندین وجه رو با همدیگه پیش می برده، باید نمیدونم مسائل فنیش رو رشد میداده، بازگشت به گذشته می داشته، تحلیل درستی می داشته. کتابایی که بهش مراجعه می کردیم اکثرا غربی‌ها نوشتن با استفاده از علم شرق شناسی که اونا یه چیزایی به ما یاد دادن، ولی بیشترین ماجراشون این بوده که برای خودشون تحلیل هایی داشته باشن و بتونن در حقیقت ازش استفاده بکنن. ما این که داریم ازش استفاده میکنیم اینقدر میتونستیم ظرفیتش باشه. توی ایران باید این اتفاق میافتاد. من فکر میکنم تیم ضعیفه، یعنی تیمی که باید بیاد شروع بکنه لایه روبی کردن، شفاف سازی کردن، مسائل رو از قبل بیرون کشیدن. یعنی شما بکنید که یه تحلیل اقتصادی وقتی میخواد انجام بگیره، چه توی ایران چه خارج از ایران، ببینید یه تیم میاد شروع میکنه مطالعه منطقه‌ای کردن، آسیب شناسی کردن، از توی اونا آمار گرفتن، همه اینا رو جمع میکنه، نهایتش به یه نتیجه میرسونه، یه پیشنهادی میده. توجه میکنید؟ این اتفاق اینجا نیفتاده. من بتونم انجام بدم یه حوزه کوچک رو، همکار نقاشم هم بتونه انجام بده یه گوشه کوچیک رو، و بعد تمام این چیزا مسئله تعاون و شراکت، مشاوره کردن، شرکت کردن، در حقیقت با هم گفتگو کردن. این سنتیه که سالها گم شده. یعنی آدما پاتوقی ندارن که بشینن با هم دیگه مشکلاتشون رو، دریافت‌هاشون رو به اصطلاح در اختیار همدیگه گذاشتن، وارد گفتگو بشن. گاهی اوقات انقدر سطحی شده مسائل روزمره، غالب شده که تو آن و تأمل گفتگو رو از دست میدی و وقتی جمع میشین کنار همدیگه انگار که فقط میخواین یه برون ریزی راحت کردن معمول انجام بدید و اون بحث جدل به اصطلاح جدی رو شما به دست نمیارید. شاید دلایلش این باشه. ببینید هنر سنتی اون خاستگاه و بیان زمان خودش رو داشته و به تو منتقل میشه، زیبایی شناسی خودش رو، تاریخ خودش. طبیعتاً هستش، تو استفاده میکنی، خیلی هم دیکته شده و آنکاد شده نیست بگی این هست این نیست، داری استفاده میکنی به ضرورت و ازش برداشتایی میکنی. در مورد هنر مدرن و هنر معاصر، کسایی که دارن الان کار میکنن معاصرن، تعریف‌های جدیدی برای هنر معاصر قائل شدن، گفتن پست مدرن، در حقیقت از اونجا شروع میشه، باید بتونه این مختصات رو داشته باشه. اینا هم باز همه اطلاعاتی است که از غرب وارد شده، یه چارتی تعیین شده که من نمیپسندم، اصلا قبول ندارم راستش، چون هر جایی باید بتونه قابلیت‌های خودش و تعریف‌های منحصر به خودش داشته باشه. هنر مدرن فاصله بین شکوندن اون سنت قبلی تا کانتمپرری به اصطلاح هنر معاصر بوده که من معتقدم که همچین چیزی وجود نداشته، اون هم آریه‌ای بیشتر نبوده از غرب گرفته شده، برای اینکه ما دوره مدرنیته رو تجربه نکردیم که حالا بیایم وارد مقوله هنر مدرن بشیم. یعنی یک دریافت‌های جسته گریخته، به اصطلاح جذاب، هوشمندانه از اونجا گرفته شده و اینجا امتداد پیدا کرده. من خطهای مشخصی رو قائل نیستم برای این. یعنی من هنوز معتقدم که تو زمانی میتونی هنر مدرن تو داشته باشی که اون سیر طبیعی و منطقی هنر سنتی بدون قطع شدن یا با دوباره وصل شدنش اتفاق بیفته، نه فقط صرفاً اشکال یا موتیوهای برگرفته از اون. یعنی لازم این خیلی سطحیه که آدم فکر کنه که اگر 4 تا از اون المانا برداره بیاره اینجا بذاره میتونه هنر رو پیوند بزنه، بلکه اون اندیشه هست که به نظر من و اون اعتقاده و اون باوره و اون فکر است که میتونه بیاد متحول بشه و طبیعتاً انعکاسش توی
کار هنری صورت بگیره. در مورد هنر معاصر هم همینجوره. تو داری در یک دورانی زندگی میکنی که به جاهایی وصل نیستی متاسفانه، یعنی گذشتت خیلی چفت نیست با حالت. سعی میکنی بس بنابراین یه چیزهایی رو به صورت پکیج استفاده بکنی، مخاطبین مشخص، نمیدونم مواد مشخص، موتیوهای مشخص، اسپانسرهای مشخص و اینا رو ما این چیزی که داریم الان دور اطرافمون داریم میبینیم اینه بیشتر. خب فکر جدید نه، جوانها دارن یه جور دیگه فکر میکنن، با ابزارهای جدید روبرو هستن، با رسانه‌های جدید روبرو هستن و طبیعتاً دارن عکس العمل نشون میدن. اگر تو این بخش باشه این یک هپنینگه، یک اتفاق خوبه که میتونه موازی با دنیای غرب و پاسخ بده به سفارش‌های غربی. همین الان شما اگر که یک دونه جوون تو یه اکشن کاراش خوب فروش بره، شما تاثیر شکلیشو در جوانای دیگه میبینید. پس این تاثیر محتوایی نیست، مقطعیه، تعیین کننده نیست. ببینید مارکو، وزیری، الخاص، همه اینا آدمای تاثیرگذاری بودن، آدمای قوی بودن، زندگیشون رو این جریان گذاشتن، ولی چون قسمت اولیه وجود نداشته که تفکر، توجه میکنید اینا اومدن اطلاعات اونور رو برای ما آوردن. یعنی مارکو جریان تفکر مدرن توی هنر نقاشی رو به اینجا سرایت داده و من ازش یاد گرفتم، به زبان ساده تری رو داشته بیان میکرد، ولی اون متعلق به من نبوده. ببینید این فراموش نشه، اگر که یه هنرمند در یه گوشه دنیا داره یه کاری میکنه، منم ازش استفاده میکنم، فکر نکنم برای من نوشته اون داستان رو، اون برای جامعه خودش نوشته، با شرایط خودش نوشته، من دارم ازش استفاده میکنم. اون نسبته به نظر من مهمه که نباید ما رو دچار سوء تفاهم بکنه. یعنی اگر مارکو میاد اینجا این کارو میکنه، مثلا توی جامعه فرانسه هم مالوویچ یه جور دیگه ای داره این کارو میکنه، اون مالوویچه با یک عقبه فرهنگی، با یک درگیری، با یک به اصطلاح حجمه از اطلاعات و پرسش که در جامعه فرانسه 400 سال تجربه تاریخی هنری یا 300 سال یا هر مقدار سال داره این کارو میکنه، رسیده به این. توی ایران ناگهان مثلا بعد از کمال‌الملک که بین اون و مالوویچ لااقل یک شکاف 200-300 ساله میبایست وجود داشته باشه، این اتفاق افتاده. ایران تمام این درگیریش از زمانی که شروع میشه که به اصطلاح شکست میخوره در یک ابعاد نظامی و اقتصادی. خب یعنی دوره بعد از صفویه، بعد از سقوط مکتب اصفهان، با سعی میکنه خودش رو ترمیم بکنه، ولی تو جنگ چالدوران دیگه ایران کم میاره. بعد حکومتی که رأس قدرت بوده حمایت نمی‌کرده از یک جریان تفکری یا به اصطلاح رشد سیاسی و اقتصادی. خیلی اولیگارشی‌های حکومت‌های منطقه‌ای کوتوله و در حقیقت بدون افق بوده. یعنی این قصه هست که ما الان داریم چیزشو میدیم، تاوانش رو میدیم. و حالا ما میخوایم برگردیم به اون نقطه. تلاشمون اینه که با مراجعه میکنیم به گذشته تصویری خودمون، هنری خودمون، اینه که بدونیم آقا کجا قطع شده. تلاش داریم میکنیم، مدت هاست داریم این کارو میکنیم. ما حتی حالا برای این بحث کافی نیست، ولی ما یه جریانی رو با آقای دادبه شروع کردیم، مدت هاست، الان یه 10 سالی میشه که موازی با این کاری که من دارم میکنم یه کار ریسرچ رو داریم انجام میدیم و یه سری کارهایی رو داریم نقاشی میکنیم
که هرگز شاید به اون قدرت قبلی نیستن، ولی با اینکه توان تکنیکیمون خیلی بیشتره، اون قصه دنیای خودشه. ما داریم سعی میکنیم خودمون رو به اون نزدیک بکنیم. این درگیری رو میخوایم سامان بدیم.